صبح بر وقت امروز مردم تاجیکستان با ادای نماز عید قربان تجلیل از این عید را کردند و امروز به فرق از سالهای پیشین عید قربان مصادف با روز دانش آمد. این طرف مردم در مسجدها جمع می شدند و نماز می گذاریدند ساعت تقریبا از 6:30 تا 7 صبح و از سوی دیگر ما می دیدیم که طلبه مکتب و دانشجویان به سمت دانشگاه ها روان بودند. نماز عید قربان که ما در نزد مسجد مرکزی قرار داریم، در اینجا خیلی تحت نظارت امنیتی صورت گرفت و طور نمازداران میگویند عید در تقریبا همه مسجدهای تاجیکستان در قیاس به سالهای پیشین پر ازدحام به نظر نمی رسید و مردم کمتر شرکت میکردند. عید چی معنی دارد؟ عید اصلا یعنی موافق شریعت عید نگذاشتن نماز و قربانی کردن است. حالا قربانی کردن تا 3 روز ممکن است. درست است که کسی که امکانیت دارد قربانی کردن، اما بعضی فهم و بعضی درک نادرست در بین مردم هم هست که انسانی اگر ثروتمند بود 1 سال قربانی کرد، حالا که ندارد باید قرض کند قربانی کند، یعنی این مضمون خطا است. به دنبال این انجام عید قربان آن چیزی که ما با چشمان مشاهده کردیم، شرکتی کودکان به چشم می رسید که آنها در قدم اول در مردم را می کوفتند و مردم را به این عید قربان تبریک می کردند و در عوض از مردم شیرینی ها و تحفه های عیدانه می گرفتند. وقتی که ما به گوشه های شهر می رفتیم، در اونجا شرایطی مخصوص برای ذبح گوسفند یعنی عید قربانی آماده کرده است. پیش از همه از نگاه سانیتری یعنی از نگاه بهداشتی و بهداری آماده شده بودند، ولی ما یکی از مرکزهای اساسی ذبح مال دیدن کردیم که در یکی از گوشه‌های شهر دوشنبه جای داشت که در اونجا 10 نفر ساکنان کشور در نوبت می ایستادند و مال خود را ذبح می کردند. خیلی شد. هفتم هشتم شرکت یه نفر همه هفته هشتایی که دستم میگم بگم 20 در اینجا چند نفر خاصه با شما کار کردن؟ 6 تا. و این را هم باید بگویم که کارمندان این ذبحخانه به ما گفتند که امروز به مناسبت روز عید قربان ذبح مال رایگان و بی پول برای مردم انجام داده شده است. همین طور عید قربان در تاجیکستان تجلیل شد.